باشم شاعر. من مرا سرسخت باشم لیک باشم شاعر. ما که همچون سعدی سلمان با گناه شاعری در چاه و زندانم کنند، چون هلالی شعر در لب سنگ بارانم کنند. گر بمیرم همچو فردوسی مرا در مزار خلق نگذارند، لیک شعر در حلقم بمیرم شاعری خلقم بمیرم. از ازل شعر نبود. شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعری پیغمبری شاعر بود. شعر او شعله آتش، شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست، گرمی روی عجم این همه از گرمی اوست. نه با تخت جمشید، نه با نقش رستم و نه با مشهد طوس، با دو سرواده خیام شناسند ایران. شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک. بلبلان را هر کجا گلها به الهام آورند، من همان بلبل که گلها را به الهام آورند. در آینه رو جسته ندیدم، مژگان به هم روی بر رو جسته ندیدم. در زیر منه طوق گلو جسته ندیدم. خود را همه چشم از همه سو جسته ندیدم. پرسیدم از آینه که آن گونه من کو؟ پرسیدم از آینه که آن گونه من کو؟ ای آینه آن گونه گلگونه من کو؟ در روی من آن رنگ دیگرگونه من کو؟ پیرار و پلرینه و پارینه من کو؟ آینه به من گفت که سالان همه را خورد، من سال خوری میکنم و سال مرا خورد. من سال خوری میکنم و سال مرا خورد. من وقت کشی میکنم و وقت مرا کشت. من روز کنم کور و مرا روز کند کور. خواهر با بغل گرفته خواهر را، دادر با بغل گرفته دادر را. وقتی که سپیده دیگ گردون را چون مادر من بر ریگ می شوید. وقتی که سپیده گاوی گردون را چون مادر من پگاهی می دوشد، با شرشری شیر می شوم بیدار. با شرشری شیر می شوم بیدار. با شرشری شیر دوشی مادر. من از تن کودکی من هر بار چون مرغ پگاهی می شوم بیدار. چون مرغ پگاهی سینه می کوبم، چون مرغ پگاهی می کنم کوکو. کو خواهرکان خانبانم کو؟ کو خواهرکان خانبانم کو؟ 100 سال دراز خانه نارفته. کو دادرکان خانبانم کو؟ 100 سال دراز خانه به صاحب. کو مادرکی صغیربانم کو؟ کو مادرکی صغیربانم کو؟ 100 سال دراز دیگ ناشسته، دیگ و طبقش بر ریگ ناشسته.
دیوار گل و سایه روشنها، دیوار گل و سایه روشنها، دیوار دل و سایه روشنها. در شاخ چنار خلطه مهتاب، از خلطه سینه میچکد چی؟ میچکد زرداب. چون جامعه چرمینه بود صحبت نادان، زیرا که گران است و بدن گرم ندارد. زین هر دو بتر با تو بگویم که چی باشد؟ پیره که جوانی کند و ساخت من شرم ندارد. تو نیم منی، نیم جسم و جان منی، و ذره ذره تو پیوند جاویدان منی. به هر کجا که روی در من است ریشه تو ای گل از قلم سبز استخوان منی. تمام نعمت دنیا چی غم که مال کس است؟ تمام نعمت دنیا به حکم خار و خس است. تو را نصیب کند عشق من همین کافیست، مرا نصیب کند نیمی بیستری تو هست. هرچی او از مال دنیا داشت داد. خیطه بلخ و بخارا داشت داد. سونتی والای و دیوان داشت داد. تخت سامان داشت داد. دشمن دانشگدایش دانشی سینا گرفت. دشمن بی سونتش دیوان مولانا گرفت. دشمن صنعت فروشش صنعت بهزاد برد. دشمن بی خانهش در خانه او جا گرفت. از وطن تا بر کفن هر بود و نابوده که بود، بر وطن طلب و کفن طلبنده ها بخشید و داد. از وطن تا بر کفن خود را ادا کرد. از وطن تا بر کفن خود را گدا کرد. قامت کوتاهی ماندید از منار کله اهل خراسان شد بلند. پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. در سرایش تاجیک از بخت نگون، گرچه با گبر و مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان ما جدا بود. آج گم کرد و زبان را گم نکرد. آج گم کرد و زبان را گم نکرد. تاج گم کرد و زبان را گم نکرد. رخت گم کرد و زبان را گم نکرد. بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان سرحد تاجیک زبان تاجیک است. تا زبان دارد چی است او؟ وطن دار است او. تا زبان دار است بسیار است و بیشمار است، به حد است، به حساب است، به حد و به سرحد است.